سلام دوستان عزیز، خیلی خوش اومدید به کانال یوتیوب تحلیلی شهر خورشید. امروز قرار یکی از جدیترین هشدارهای نظامی سالهای اخیر، یعنی افزایش تنش بین دو قدرت بزرگ، آمریکا و چین رو با هم بررسی کنیم. هشداری که این بار نه از زبون رسانه‌ها یا تحلیلگرها، بلکه مستقیما از زبون مقامات رسمی آمریکا و پنتاگون، یعنی لوید آستین وزیر دفاع آمریکا بیان شده. چین در حال آماده‌سازی برای استفاده از نیروی نظامی جهت تغییر وضعیت موجود در آسیا است. اما قبل از اینکه به خود چین بپردازیم، باید به این نکته توجه کنیم که پشت این جمله یک واقعیت ژئوپلیتیکی خیلی مهم نهفته که کمتر کسی بهش اشاره کرده. فراموش نکنیم که چین به تنهایی جرأت مقابله نظامی با آمریکا رو نداشته و اگه شرایط مثل سابق بود، هرگز چنین جرأتی پیدا نمی‌کرد. دلیلش هم رویکردی بود که حتی افراطی ترین اعضای حزب کمونیست چین هم در پیش گرفته بودند و به بهانه‌های مختلف رفتارهای بظاهر تحقیرآمیز چین در مقابل آمریکا رو توجیه می‌کردند. مثلا میگفتن ما باید مثل علف باشیم نه مثل درخت. چرا؟ چون درخت در مقابل بادهای شدید میشکنه و از بین میره، اما علف حتی اگه زیر پای فیل هم له بشه در اولین فرصت دوباره رشد میکنه. اینجور حرفای بظاهر تحقیرآمیز تا همین پارسال هم روی زبون مقامات چینی بود. اما این وسط یه سری اتفاقات افتاد که نه تنها به چین بلکه به تمام دنیا نشون داد که آمریکا یک موجودیت شکست ناپذیر نیست و حتی کشورها یا گروههایی با قدرت به مراتب کمتر هم میتونن باعث شکست آمریکا بشن. بله، درست حدس زدید، این ایران و متحدانش در محور مقاومت بودن که شکاف اصلی در قدرت جهانی آمریکا رو ایجاد کردن و اون رو به همه دنیا نشون دادن. آخرین موردش هم شکست کامل آمریکا و متحدانش در مقابل انصارالله یمن بود که با عقب نشینی آمریکا همراه شد. دقیقاً بعد از اعلام آتشبس آمریکا در یمن بود که به شما دوستان گرامی هم عرض کردم. این شکست آمریکا در مقابل یمن آغاز تدریجی فرایند سقوط رسمی قدرت هژمونیک آمریکا در جهانه. چرا؟ چون همه دنیا دیدن که ملت یمن با اراده کافی چه کاری از پیش بردن. چین هم دقیقاً از 3 ماه پیش و با شروع درگیری‌ها در یمن رفتارهای خودش رو در مقابل آمریکا به طرز عجیبی تغییر داد که مثلا در بخش تعرفه‌ها باعث تعجب همه شده بود. واقعیت اینه که امروز چین اگه اراده‌ای برای تقابل مستقیم با آمریکا پیدا کرده، این اراده تاریخیش رو مدیون تحولاتیه که هزاران کیلومتر اون طرفتر، یعنی در خاورمیانه اتفاق افتاده. خب، بیایید نگاهی به وضعیت موجود بندازیم. عبارت وضع موجود یا همون استاتوس کو در واقع اشاره به نظم امنیتی سابق تحت رهبری آمریکا در جهان و به خصوص در آسیا داره. همون نظمی که بعد از جنگ جهانی دوم شکل گرفت. از دوره اوباما، آمریکا با آگاهی از رشد سریع چین در بخش‌های اقتصادی و نظامی و با پیشبینی قدرت آینده این کشور تغییر رویه داد. تصمیم گرفت بیشتر نیروهای خودش رو از منطقه خاورمیانه به سمت شرق آسیا جابجا کنه تا با استقرار پایگاه‌های نظامی در ژاپن، کره جنوبی، گوام، فیلیپین و همچنین با حمایت از تایوان عملاً چین رو محاصره کنه. هدف این بود که یک کمربند دفاعی و تهاجمی علیه هر قدرت بالقوه‌ای مثل چین ایجاد بشه تا با امنیتی کردن ژئوپلیتیک منطقه رشد اقتصادی چین مهار بشه. اما چین هیچ وقت این نظم رو به رسمیت نشناخته و سالها منتظر فرصت بود تا این بازی رو به هم بزنه. و حالا به نظر میرسه اون فرصت فراهم شده. نقش ایران و محور مقاومت در جسورتر شدن چین. برای درک چرایی این جسارت چین باید چشمهامون رو از شرق آسیا برداریم و به غرب آسیا، یعنی خاورمیانه نگاه کنیم.
اینجا دقیقاً همون جاییه که ایران و متحدانش از حزب الله لبنان گرفته تا انصارالله یمن، هشت الشعبی عراق و نیروهای مقاومت در سوریه و فلسطین طی سالهای اخیر به طور پیوسته امپراتوری آمریکا رو دچار فرسایش کردن. آمریکا از افغانستان فرار کرد. در سوریه و عراق پایگاهاش مرتباً هدف قرار می‌گیرن. اسرائیل، اصلی ترین متحد آمریکا در منطقه، تحت فشار نظامی و روانی گسترده‌ای قرار داره. و یمن، کشوری که از نظر اقتصادی ضعیفه، عملاً داره دریای سرخ رو به روی ناوهای غربی می‌بنده. همه اینها یعنی آمریکا عملاً درگیر یک جنگ فرسایشی گسترده در خاورمیانه شده. روسیه و چین این اتفاقات رو با دقت زیر نظر داشتن. وقتی دیدن که ایالات متحده حتی در برابر انصارالله و گروه‌های مقاومت هم نمیتونه قدرت کاملش رو اعمال کنه، متوجه شدن که دوران یک قطبی دیگه تموم شده. حالا پکن با اطمینان از تضعیف آمریکا در غرب آسیا احساس میکنه وقتشه که در شرق آسیا هم موازنه قدرت رو تغییر بده. میشه گفت چین با الهام گرفتن یا حتی با تکیه بر الگوی مقاومت ایران و متحدانش پا به میدان مقابله جهانی گذاشته. خب حالا چرا چین دقیقاً الان فعال شده؟ بجز نقش تعیین کننده ایران و یارانش در محور مقاومت، عوامل دیگه‌ای هم هستند که چین رو به سمت درگیری احتمالی مستقیم با آمریکا سوق دادن. یک، تشدید تحرکات نظامی آمریکا در اطراف چین، خصوصاً در تایوان، دریای جنوبی چین و پایگاه‌های جدید در فیلیپین. دو، تحریم‌ها و جنگ تکنولوژیک. آمریکا دسترسی چین به نیمه‌هادی‌ها، چیپ‌های پیشرفته و فناوری‌های غربی رو محدود یا قطع کرده. 3. احیای اتحادهای نظامی علیه چین مثل پیمانهای کواد و آوکوس که بعضی‌ها بهشون میگن ناتوی آسیایی. 4. و البته موج رسانه غرب برای به اصطلاح شیطانسازی از چین، مخصوصاً بعد از ناکامی‌هاشون در مقابل ایران و روسیه. در چنین شرایطی چین به این نتیجه رسیده که با توجه به رویکرد فعال و جسورانه ایران و متحدانش در محور مقاومت و همچنین روسیه در مقابل آمریکا، عقب نشینی بیشتر برای چین یعنی نابودی تدریجی این کشوره. پس تصمیم گرفته از حالت صرفاً دفاعی وارد فاز فعالتر و حتی تهاجمی بشه. خب، حالا بیایید نگاهی بندازیم به نقاطی که احتمال درگیری در اونها بیشتر از جاهای دیگه است. 1. اول، تایوان که خط قرمز استراتژیک چینه. چین تایوان رو بخشی از خاک خودش میدونه. اگه این جزیره به صورت رسمی اعلام استقلال کنه، پکن به احتمال زیاد بلافاصله وارد عمل میشه. 2. دریای جنوبی چین و احتمال تقابل دریایی. این منطقه شاهراه حیاتی تجارت دریایی جهانه. چین اونجا جزایر مصنوعی ساخته و مدعی مالکیت کل منطقه است. هر گونه حضور نظامی آمریکا یا متحدانش میتونه جرقه یک جنگ رو بزنه. 3. تنگه مالاکا و مسیرهای حیاتی انرژی چین. حدود 80% انرژی چین از این مسیر میگذره. اگه آمریکا تهدید کنه که این مسیر رو میبنده، چین ممکنه واکنش مستقیم نشون بده. برای همینه که همکاری با کشورهایی مثل ایران، روسیه و حتی اندونزی در این مسیر برای چین خیلی حیاتی شده. خب، با توجه به این شرایط، آیا چین واقعاً آماده جنگه؟ جواب اینه بله و شاید خیلی بیشتر از اون چیزی که غرب فکر میکنه. ارتش چین الان هم از نظر تعداد نیرو بزرگترین ارتش دنیاست و هم از نظر فناوری بسیار پیشرفته شده. موشک‌های مافوق صوت، پهپادهای هوشمند، ناوگان دریایی مدرن و تازه نفس و یک ارتش سایبری عظیم در اختیار داره. و از همه مهمتر، چین یک پشتوانه جهانی برای این مقاومت داره. منظورم همون اتحاد نانوشته شرق بین ایران، روسیه و چینه.
چین تنها نیست. روسیه، ایران، کره شمالی و کشورهای همسو همگی در حال شکل دادن به یک محور جدید جهانی هستند. خب به نظر شما اگه جنگی اتفاق بیفته، جهان چطور تغییر میکنه؟ 2 سناریوی اصلی محتمله. سناریوی اول، پیروزی آمریکا. در این حالت چین منزوی میشه، نظم آمریکایی تقویت میشه و پروژه‌های اقتصادی و سیاسی چین شکست میخوره. البته باید بگم که این سناریو مخصوصاً بعد از اتفاقات یمن و شکست آمریکا در مقابل انصارالله خیلی ضعیف‌تر از گذشته به نظر میرسه. سناریوی دوم، پیروزی چین یا حتی یک مقاومت موفق و مستمر از سوی چین که در آینده به یک حرکت تهاجمی‌تر از طرف این کشور ختم بشه. در این صورت آمریکا در شرق آسیا شکست میخوره و مجبور به عقب نشینی میشه. متحدان آمریکا مثل ژاپن و کره جنوبی دچار تردید یا تضعیف شدیدی میشن. نظم جهانی چند قطبی میشه و بلوک شرق با محوریت چین، روسیه و ایران به یک قدرت تعیین کننده تبدیل میشه. البته یک احتمال دیگه هم مطرحه و اون اینه که ایران و یارانش در محور مقاومت بتونن با احیای قدرت و نفوذ خودشون به عنوان یک قطب مستقل سوم در این معادلات جهان چند قطبی ظاهر بشن. که البته بحثش خیلی مفصل و پیچیده میشه و با توجه به شرایط فعلی و حضور برخی نگاه‌ها در ساختار تصمیم‌گیری کشور شاید فعلاً باید دغدغه‌های دیگه‌ای هم داشته باشیم. و اما جمع‌بندی نهایی، وقتی وزیر دفاع آمریکا رئیس پنتاگون میگه چین آماده استفاده از نیروی نظامیه، این فقط یک هشدار ساده نیست، این در واقع اعتراف به یک تغییر عمیق در معادلات قدرت جهانیه. آمریکا امروز دیگه فقط در برابر چین قرار نداره، بلکه در برابر جبهه‌ای ایستاده که از مدیترانه تا دریای چین گسترش پیدا کرده. از غزه، بغداد، صنعا و تهران گرفته تا پکن، مسکو و پیونگیانگ. این جبهه با الهام از مقاومت ایران و متحدانش شکل گرفته و حالا داره به یکی از ستونهای اصلی نظم نوین جهانی تبدیل میشه. راستی شما چی فکر میکنید؟ آیا چین واقعاً حالت تهاجمی به خودش میگیره یا اینها بیشتر جنگ روانی از طرف آمریکاست؟ حتما نظراتتون رو برامون کامنت بذارید. خب خیلی ممنون که تا اینجای تحلیل همراه ما بودید. لطفاً با حمایت از کانال اون رو به دوستانتون هم معرفی کنید. اگه این تحلیل براتون مفید بود، لایک، اشتراک گذاری و فعال کردن زنگوله یادتون نره تا از تحلیل‌های بعدی ما هم با خبر بشید. تا تحلیل بعدی، خدا نگهدار.